اساساً دین یک برنامه است برای بلند همت‌ها. دین قواعد راهنمای رانندگی نیست. دین برنامه است برای بردن مسابقات اتومبیل رانی. مثلا شما فرض کنید نفر نشسته پشت فرمون میخواد یه مسابقه ای رو ببره، چه همتی داره، چه عزمی داره، با کسی که داره هیچی میخواد آسته برو آسته بیا که گل به شاخش نزنه، چقدر تفاوت میکنه. دین برای روحیه های حد اقلی محافظه کار نیست. دین برای رعایت احتیاط، برای اینکه به کسی نزنی نیست. دین خیلی فضاش فرق میکنه. امام صادق علیه السلام میفرماید ما شما رو قطعا شفاعت میکنیم و شما قطعا جاتون بهشته. فتنافسوا فی الدرجات، برید مسابقه بگذارید سر درجات. فتنافسوا فی الدرجات، برید مسابقه بگذارید سر درجات. برید مسابقه بگذارید سر درجات. حالا طرف این تیکشو میشنوه که آقا ما شما رو شفاعت میکنیم، خب بس خیالمون راحت، میره خونش میگیره میخوابه. فتنافسوا فی الدرجات چی شد؟ این اون همت بلندو نداره که حالا حتما مدال بگیره، مدال طلا بگیره. این آقای یزدانی دیدید گریه میکرد مدال طلا نگرفته بود برای ایران. خب این روحیه مسابقه داره، این روحیه قشنگه. بعضیا همین که میرن تو المپیک مثلا خوشحالن دیگه، بیشتر از این واقعا روحشون اقتضا نمیکنه، اصلا تقاضا نداره. حالا تا همون المپیکش هم رفته خوبه ها، چون مسابقه داده بالاخره اینجا برنده شده دیگران. ولی همت بلند موجب میشه آدم نبره گریه بکنه. فلسفه گریه های امیرالمومنین علیه السلام و اولیاء خدا هم همینه، میخوان عالی ترین درجات رو بگیرن. بابا کی میره این همه راه رو، خوبه دیگه، همین مقدار کافیه دیگه. ببینید این ممکنه آدم رو از دین خارج بکنه، یعنی میکنه انسان رو دچار غرور و عجب، متوقف بشه آدم. اینقدر خدا از توقف بدش میاد، اینقدر خدا از توقف بدش میاد که حد نداره. عجب و غرور شاید حتی بدتر از یأس باشه، از این جهت که خدا زود میزنه، بلکه طرف متنبه بشه بیاد بیرون. راز این که اصلا غرور و یأس بده اینه که اساسا خدا انسان رو برای بردن آفریده. راز این که خدا بدش میاد از غرور، به خاطر اینکه غرور متوقف میکنه انسان رو. راز این که خدا از یأس بدش میاد چون یأس آدمو متوقف میکنه و توقف خیلی خدا نفرت داره ازش، خیلی عجیبه. میفرماید هیچ بلایی بالاتر از یأس نیست. بعد از شرک به خدا یأس بدترین معصیته، بدترین معصیت یأس. مثلا شما حساب کن کشتیگیر، ببینید 2-3 تا امتیاز عقبه، نه دیگه ما که دیگه عقبیم، که همین کفایت میکنه اومدیم رو دوشک، هیچ وقت نمیبره، نه مایوس میشه نه مغرور. اساساً دین یک برنامه است برای بلند همت‌ها. دین قواعد راهنمای رانندگی نیست. دین برنامه است برای بردن مسابقات اتومبیل رانی. دین برای روحیه های حد اقلی محافظه کار نیست.